هلو علیکم، من آلوکاردم و به این ویدیو خیلی خوش اومدیم. خب آقا، هم توی روی تامنیل فهمیدید ما یک ست دیگه نیاز داریم تا این سوپر دنس ناروتو رو مادارا رو البته بتونیم بگیریم از چپتر 2 ناروتو. الحق و الانصاف هم که عجب سوپر دنسیه، از سوپر دنس چپتر 1 خیلی بهتره، خیلی هم گنگتر و بزرگتره. خلاصه بریم بگیریم. سدی که انتخاب کردم به عنوان ست چهارم پینه، چون از همین توکن کمتر میخواد، چون وقتا فیلم های بقیه ستاره دیدم خیلی توکن میخواستن. بریم حالا با این 300 تا شروع کنیم، چون جم زدم هنوز نیومده، بعد بیاد. تا بیاد با این 300 تا خودمون یکم گرم کنیم، ببینیم شانسشون چطوره. یه دونه واسه اوبیتو میخوام بزنم ببینم احتمال داره اصلا گرمش خوش شانس تر باشه. بد اینکه بد باشه یا خوب، بد میدونم. اسپین نوتایشو بزنیم یا مثلا 50 تایی بهمون بده. فکر نمی کنم، من اکانتم شانس این شکلی نداره، بیشتر توی اینکوباتور خیلی شانس داره اکانتم. خب یه دونه 10 تایی واسه تو بزنیم. خب واقع ذهن داریم شانس گردوناش و بریم. خب این تمام شد، دوباره میستیم جمامون بیاد. خب ما دوباره اومدیم 2300 زدیم، کارتم خالی شد. اینجا چیزی هست واسه کلایم. خب دوباره میریم تو گردونه پین. گردونه پین برای من حقیقتا فقط سر اون قسمت هدشه که خیلی جذابه، بقیه قسمتاشو واقعا دوست ندارم. یه اسپین 10 تایی قدرتی میزنیم و شانس گردونا کلان همه ریده. شاید خوش شانسنش همین پین باشه که باز همین داره یکی میمونه. کلان 11 تا توکن داره میگیریم تو هر اسپین. میگم از اوبیتو بزنم چون خیلی وحشتناک داره کم میکنه. نه کلان همه گردونای ناروتو فاجعه. این انگار یکم ادامه میدید اسپین زدن و خوب میشه، یعنی بیشتر میده یکم ادامه میدین. یه کا 500 دیگه داریم، حدود 100 تا میخوایم. اینجا رو من دیگه حرف نمیزنم، وای میستم اسپین میزنیم، اسپین بخوره ببینیم چی میشه. یه ذره ویدیو طول تیز میکنم، سریع میکنم که وقتتون گرفته نشه. تموم شد، جمم تموم شد بی‌ناموس به خاطر 30 تا توکن، 20 تا توکن. فان واقعا مادر قهوه‌ای گارونو. بریم بیایم. خب اومدیم دوباره با 300 جم دیگه زدیم که با 2 اسپین ببینیم 20 تا رو میده یا اصلا باگ میکنه، حساب نمیکنه دیگه. الان که من نمیخوام 5 تایی داره میده. یکی بزنیم هدر نره. خواستم الیتو بگیرم تا اومده نمیشه. یه دونه دیگه بالاخره توکن این گفتی رو گرفتیم. لطفا لایک کنید، همین الان پاره شدم تا بگیرم. خب اینم پین تندو. 痛みを知らぬ者に本当の平和はわからん。世界に痛みを、真
な転生。این هم ست چهارم ایونت ناروتو چپتر 2 سوپر دنس و الان پایین قرمز شده بهمون داد. خب یک کلای میزنیم. چیزیه خب اکوپ میکنیم، میریم داخل قسمتی که همه پلیر رو میان دنس میزنن. قبلش یه ست بزنیم، سیس ترکیبی کاکاشی و ایتاچی. خب میریم داخل مپ تفریحی. اینترنت هم که ریده. خب همینجا تستش میکنیم جلو اینا. چقدر بزرگتر از سوپر دنس چپتر 1 که یه قورباغه بود. یک دور هم با ست ایتاچی تو حالت گنجوتسو سوپر دنس رو بزنیم. کاش میشد وقتی مثلا با ست ایتاچی سوپر دنس رو میزنی مثلا سوسانوی قرمز شد، یعنی سوسانوی مادارو باشه، یعنی سوسانوی خود ایتاچی. و من واقعا از این سوپر دنس خوشم میاد، خیلی جذابه و فکر نمی‌کنم سوپر دنس های بعدی به این ابعاد و جذابیت باشن. بیایم ست پین رو باز کنیم و تستش کنیم، یه سیسی ببینیم ازش در میاد. من حقیقتا اصلا از لباسش خوشم نمیاد، ترجیح میدادم مثلا کامل باشه. هرچند کامل بود یه کسی نمیرفت ایتاچی رو بگیره، چون با پین که ارزون تر جمش از نظر گرفتن کارو در میاد. خب اینجا خود ست اصلی پین تو انیمه ناروتو رو زدیم. کاش هدبند پین هم بود. و خب سیس ترکیبی باحال شد واقعا، انگار خود پین تو گروه آکاتسوکی لباس کامل. ولی ببینیم با چه ست های دیگه میشه ترکیب شد. من فکر کنم احتمالا فقط از سرش استفاده کنم، از هد که بعد گفتم سرش. و نه واقعا اصلا جذابیت نداره لباسش برای من، حداقل کسایی که دارن امیدوارم حال کنم باش. من اصلا خوشم نیومد، چون دیگه وقتی ست ایتاچی اون پیرن آکاتسوکیشو داری و کامله دیگه اینا به چشت نمیاد. خب با فانتوم تستش کنیم. اینو بد نشد ولی الان بهتر شد، ولی جای پیشرفت داره که نارنجی ترش کنیم. ببینیم دیگه چیه. خوبه این باز خوبه، نه جذاب شد. خب بریم تو کارش. چه دستک رو من خالی میکنی؟ خب بچه ها اینم سوپر دنس داخل مپ لون وولف. وقتی وین میشید، چون دنسه این مکانیزم رو داره که حتی وقتی وین میشید هم دنسه رو بزنه به عنوان دنسه بویا. فشاری هم خودتونید، من اصلا آدم فشاری نیستم و به این زیبایی. خب عشقای من ویدیو تقریبا دیگه تمومه. خیلی خوشحالم که تا اینجا ویدیو رو دیدید و ویدیو اگه خوشتون اومد ممنون میشم که حتما حمایتم کنید و کامنت برام بذارید. و نظر شخصیم راجع به این ست اینه که ست جذابیه و اگر از ویدیو خوشتون اومد ممنون میشم که حمایت کنید، لایک کنید، ساب کنید و اون زنگوله رو بزنید تا کیفیت کار ما رو افزایش بدید. خیلی ممنونم که ویدیو رو دیدین. با دنس کاتون خداحافظی میکنم تا ویدیو بعد. فعلا خداحافظ.